تکنیک‌های آموزش حرف زدن به کودک. یکی از نگرانی‌های اصلی والدین معمولاً در مورد زمان حرف زدن کودکه. سوالاتی مثل حرف زدن کودک از چند ماهگی شروع میشه. برای زود حرف زدن کودک چه زمانی اقدام کنیم؟ و سوالات دیگری از این قبیل ممکنه برای شما هم ایجاد شده باشه. در این ویدیو روش‌های مختلف برای کمک کردن به حرف زدن کودک اومده. سعی کنید به شکل سرگرم کننده و لذت بخش این روش‌ها رو برای توسعه مهارت‌های زبانی فرزندتون اجرا کنید. کی کودک شروع به حرف زدن میکنه؟ از لحظه تولد کودک شما کم کم محیط اطرافش رو میشناسه و در 3 ماهگی کودک شما معمولا میتونه بخنده، لبخند بزنه یا با صداهای مختلف به حرفهای شما پاسخ بده. در 4 تا 6 ماهگی کودک میتونه تک‌واژه‌هایی مثل با رو بیان کنه و برخی صداها رو برای برقراری ارتباط ایجاد کنه. گرچه زمان حرف زدن در کودکان متفاوته، ولی معمولا کودکان از 12 تا 18 ماهگی اولین کلمات با معنی رو به زبون میارن. در واقع میتونیم این سن رو زمان شروع حرف زدن کودک به طور طبیعی بدونیم. برای مثال فرزند شما ممکنه بابا یا ماما رو به صورت کامل یا ناقص به زبون بیاره. در این مدت دایره واژگان کودک رشد میکنه و اون بیش از این که حرف بزنه میتونه صحبت‌های دیگران رو درک کنه. همچنین میتونه از دستورات ساده‌ای مثل بخور یا بشین پیروی کنه. از 2 سالگی کودک جملات ساده مثل مامان رفت آب بده رو میتونه بگه. از 3 سالگی جملات پیشرفته و چند کلمه‌ای مثل من میوه خوردم بریم بازی کنیم رو میسازه و در نهایت از این به بعد با رشد کودک در هر سال باید جملات طولانی‌تری بسازه. روش‌های مختلف برای کمک کردن به حرف زدن کودک. تشویق به صداسازی کودک و تقلید شما. کودک رو تشویق کنید تا صداهای شبیه ما، دا و با رو بگه. اونو جلوی خودتون بشونید. زنجیره‌های آوایی مثل دا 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 رو تولید کنید. اگر اونم همون زنجیره‌های آوایی یا چیزی شبیه اون رو تولید کرد، تشویقش کنید تا صداهای بیشتری رو تمرین کنه. شما میتونید زمانی که کودک از خودش صدا میسازه، اون صداها رو به کلماتی شبیه به اون صدا تبدیل کنید و اون رو تکرار کنید. مثلا اگر کودک با گفت، بهش بگید آفرین بابا. همینطور اگه کودک به تازگی کلماتی رو یاد گرفته، باید سعی کنید اونا رو تکرار، تکمیل و بسط بدید یا باهاشون جمله بسازید. برای مثال کودک شما یه سگ میبینه و میگه سگ. در پاسخ به کودک بگید وای چه سگ بزرگی، چه رنگیه، قهوه‌ایه. سگ چی میگه؟ آفرین، هاپ هاپ میکنه. در این تمرین شما علاوه بر تایید درست بودن پاسخ کودک، مفاهیمی مثل اندازه، رنگ و صدا رو هم به کودک آموزش میدید. دادن بازخورد مناسب. همقد کودک بشید و اگر صداها و آواهایی رو از خودش تولید میکنه باهاش همراه بشید و به اونها توجه کنید. با ارتباط کلامی، ارتباط چشمی یا تقلید کردن هاواهای اون بهش توجه نشون بدید و وانمود کنید که میفهمید چی میگه. به کودک یاد بدید تا حرکات شما رو تقلید کنه. حرف زدن مهارتیه که باید با تقلید از شما صورت بگیره، پس حتما باید تقلید کردن رو به صورتی مؤثر به کودک یاد بدید. کودک به صورت غریزی این کار رو انجام میده، ولی بهتره که شما اون رو تقویت کنید. در مقابل اون بنشینید، دست بزنید و از اون بخواید که با شما دست بزنه. کارهایی به این صورت میتونه به تقویت تقلید کردن کمک کنه. در این صورت حرف زدن رو هم میتونه به راحتی از شما تقلید کنه. توجه به تلاش‌های کودک برای حرف زدن. توجه و تشویق کودک برای تلاش در برقراری ارتباط باعث تکرار دوباره تلاش‌ها و در نتیجه زودتر حرف زدن اون میشه. صحبت کردن واضح و دقیق. بعضی از والدین تصور میکنن باید با کودک به زبون بچگانه و با تغییر حروف صحبت کنن. مثلا ر رو ل تلفظ میکنن. این کار باعث میشه فرزندتون هم از شما تقلید کنه و در آینده کلمات و صداها رو اشتباه تلفظ کنه. به کودک مستقیم نگاه کنید و واضح و درست حرف بزنید. قرار دادن اسباب بازی در مکانی دور از دسترس اما در معرض دید. مسلماً کودک شما هم تعدادی اسباب بازی داره و بعضی از اونها رو خیلی دوست داره. به صورتی که جلب توجه نکنه یا باعث لجبازی کودک نشه، بعضی از این اسباب بازی‌ها رو دور از دسترس کودک اما در معرض دید اون قرار بدید. این کار فرزندتون رو تشویق میکنه که اونا رو از شما درخواست کنه. اگر همچنان فرزندتون برای درخواست اون اسباب بازی اسمش رو نگفت و از اشاره کردن به اون استفاده کرد، بهتر موقعی که میخواید اونو به کودک بدید چند بار اسم اون اسباب بازی رو تکرار کنید. مثلا بگید جوجه، جوجه‌تو میخوای؟ یا جوجه‌ت زرده. یادتون باشه فقط چیزهایی رو که اون اشاره میکنه رو بهش بدید تا نام اون رو یاد بگیره و در حافظش بشینه. حرف زدن با کودک در موقعیت‌های مختلف. در موقعیت‌های مختلف با کودک کاری رو که انجام میدید مثل غذا خوردن، لباس پوشیدن یا حتی خرید، با کودک حرف بزنید، براش توضیح بدید و بدون فشار ازش بخواید بعضی از کلمات رو تکرار کنه.
به اشیاء مختلف اشاره کنید. هر چقدر گفتار شما واضح‌تر و ساده‌تر باشه، فرزند شما بهتر متوجه صحبت‌های شما میشه و علاقه بیشتری به تکرار و استفاده از اونها خواهد داشت. سعی کنید از عبارات تک کلمه‌ای، دو کلمه‌ای و گاهن سه کلمه‌ای استفاده کنید. کلمات رو به آرومی تلفظ کنید. مثلا وقتی در حال غذا دادن به اون هستید، شروع به صحبت کنید. سوپ می‌خوری؟ می‌خوای بزرگ بشی؟ چه غذای خوشمزه‌ای؟ بگو به به. گفتگوهای موازی با کودک میتونه تاثیر بسیار زیادی در قدرت هوشی و ذهنی اون داشته باشه. بهتره برای رشد کلامی فرزندتون کمتر سوال بپرسید و بیشتر حرف بزنید. استفاده از زبان بدن برای صحبت کردن. کودکان کلماتی رو که با حرکات بدن همراهه آسان‌تر یاد میگیرن. به همین دلیل به زبان اشاره علاقه‌مندن. مثلا موقع خداحافظی در حالی که میگید بای بای، دستاتون رو هم به نشونه خداحافظی تکون بدید. یا وقتی دنبال شیئی میگردید و اونو پیدا نمی‌کنید، علاوه بر گفتن نیست، با دستتون هم جست مربوط به اون رو نشون بدید. آموزش صدای حیوانات و صداهای محیطی به کودک. برای ساخت ارتباط بین یک صدای مشخص با یک معنی خاص، صدای حیوانات و دیگر صداهای محیطی مثل ماشین رو به کودک آموزش بدید. مثلا در مقابل کودک بشینید و قبل از نشون دادن تصویر گربه یا ماشین، صداشو به شکل هجای گفتاری به اون آموزش بدید. بعد از اینکه کودک صدای گربه میو یا بوق ماشین بیپ بیپ رو شنید، تصویر گربه یا ماشین رو بهش نشون بدید. به همین شکل میتونید دیگر صداهای محیطی رو هم بهش آموزش بدید. ایراد نگرفتن از روشی که فرزند شما کلمه ها رو بیان میکنه. نسبت به خطاهای گفتاری فرزندتون خیلی حساس نباشید و دائما از روش حرف زدن اون ایراد نگیرید. این ایرادها نه تنها کمکی به زود حرف زدن کودک نمیکنه، بلکه باعث کاهش اعتماد به نفس و در نتیجه کاهش تلاش برای حرف زدن میشه. خوبه بدونید که تلفظ اشتباه کلمات تا 4 سالگی نگران کننده نیست. وقتی کودک کلمه‌ای رو به اشتباه تلفظ میکنه، بهترین کار اینه که همون کلمه یا همون جمله رو به روش درست برای اون تکرار کنید. مثلا اگر کودک آب رو آبه میگه، شما باید بهش بگید آب میخوای؟ آواز خواندن برای کودک. اصولاً چیزهایی که به صورت ریتمدار، آهنگین و شعر بیان میشن بیشتر در ذهن کودک باقی میمونن و علاقه به تکرار اونا هم بیشتر میشه. برای کودکتون زیاد شعر بخونید و حرفای خودتون رو به صورت آهنگین به اون بزنید. مثلا اگه اون میگه توپ، شما با لحنی آهنگین بگین توپ زیبا، توپ آبی یا توپو قل بده و اینا رو چندین بار تکرار کنید. به مرور اون از طریق تکرار یاد میگیره. خوبه که چند تا از آوازهایی که کودکتون اونا رو دوست داره رو حفظ کنید و هر چند وقت یک بار براش بخونید. کتاب خواندن برای کودک. کتاب خوندن روشی بسیار مفید برای آشنا کردن کودک با واژگان جدید، کنار هم قرار دادن جملات و روایات داستان هاست. امتیاز دیگه‌ای کتاب خوندن اینه که کودک علاوه بر لذت بردن از داستان‌ها و تصاویر کتاب‌ها در موقع خواب، با اطرافیان هم ارتباط بهتری برقرار می‌کنه. بنابراین حتما براش طی روز یا شب قبل از خواب کتاب بخونید. تحقیقات نشون داده افرادی که در دوران کودکی بیشتر کتاب خوندن یا براشون بیشتر کتاب خونده شده یا زمان بیشتری رو به گفتگو با والدین خودشون گذروندن، از دانش زبانی بیشتری برخوردارن و دامنه لغات وسیع‌تری دارن. به حرفای کودک گوش کنید و با شنیدن کلمات از زبان اون هیجان زده و خوشحال بشید. وقتی کودک با شما صحبت میکنه، سعی کنید شنونده خوبی باشید. به اون نگاه کنید و به واکنش‌های کودک پاسخ کلامی بدید. مثلا وقتی میخنده بگید خوشحالی، یا وقتی خمیازه میکشه بپرسید خوابت میاد. با این کار نه تنها اون با کلمات آشنا میشه، بلکه به طور ضمنی اسم احساسات مختلفی رو که داره میشناسه. وقتی کودک بدونه شما به چیزهایی که میگه علاقه دارید، احتمال بیشتری وجود داره که حرف بزنه. اگر کودک کلمات جدیدی رو به زبون میاره، خوشحالی و هیجانتون رو بروز بدید. اجازه بدید که کودکتون متوجه بشه چقدر خوشحالید. این کار باعث میشه که اون در مورد صحبت کردن هیجان زده بشه و تشویق بشه تا دوباره این کار رو انجام بده. تحمل کنید و صبور باشید. به فرزندتون اجازه بدید تا نیازهاش رو قبل از اینکه شما بپرسید بیان کنه و زمانی که کودک دنبال کلماتی هست که میخواد بیان کنه بهش فرصت بدید. اگرچه معمولا برای والدین خسته کننده است. همچنین از پریدن بین حرفهای کودک برای کامل کردن جملاتش خودداری کنید. به این کار به اون فرصت میدید تا از کلمات ذهنی خودش استفاده کنه. به عنوان مثال اگر اغلب پس از بیدار شدن احساس تشنگی میکنه، فوراً برای اون آب نیارید، بلکه در عوض اجازه بدید تا اون از شما بخواد، بعد بگید تشنه هستی، الان برات آب میارم. حرف زدن با کودکان دیگه. به فرزندتون اجازه بدید تا در هر فرصت مناسب از مهارت‌های زبانیش، به خصوص با همسن و سالهاش، استفاده کنه. وقتی کودک شما میبینه که بچه‌های دیگه صحبت میکنن، اون هم برای حرف زدن با دیگران تشویق میشه. استفاده از اسباب بازی علت و معلولی.
بازی و اسباب بازی‌های مختلف میتونه تاثیر بسیار زیادی بر رشد مغزی و جلو افتادن زمان حرف زدن کودک داشته باشه. تنها نکته مهمی که باید در نظر داشته باشید اینه که اسباب بازی‌های درست و از نوع علت و معلول رو انتخاب کنید. اسباب بازی علت و معلول به اسباب بازی گفته میشه که در اون انجام کاری منجر به وقوع اتفاق دیگه‌ای میشه. مثلا زدن یه دکمه منجر به روشن شدن چراغ میشه و غیره. این سبک اسباب بازی‌ها بیشترین تاثیر رو در افزایش قدرت یادگیری کودک داره. اگر تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده، دکمه لایک و سابسکرایب رو فشار بدید. زنگوله رو هم بزنید که از ویدیوهای آینده ما آگاه بشید. نقش تغذیه در زمان حرف زدن کودک. تغذیه خوب تاثیرات مفیدی بر یادگیری، تمرکز و حافظه داره که میتونه متعاقباً بر رشد اولیه زبان تاثیر بذاره. برای اطلاعات بیشتر راجع به اصول تغذیه صحیح، به پلیلیست تغذیه تکمیلی کودک مراجعه کنید. نه به تلویزیون. سر و صدای تلویزیون در پس زمینه باعث میشه که کودک کلمات مختلف رو نشنوه و مانع از توجه اون و حفظ اون چه که یاد گرفته میشه. علاوه بر این، وقتی کودک به تماشای صحنه‌های متحرک از طریق صفحه نمایش میپردازه، از تعامل با خودش، یعنی گفتگوی درونی که کودک موقع بازی انجام میده، و تعامل با محیط اطرافش، مثل تعامل با خانواده یا همسالانش، محروم میشه. حرف نزدن کودک تا چه سنی طبیعیه؟ به طور تقریبی میتونیم بگیم تا 14 ماهگی حرف نزدن کودک طبیعیه. البته این به این معنی نیست که اگر فرزند شما بیشتر از 14 ماه سن داره و هنوز حرفی نمیزنه مشکل هوشی یا پزشکی داره، بلکه به این معنیه که باید برای رفع مشکل اقدام و به متخصص اطفال مراجعه کنید.